7 دقیقه اول بعد از بیدار شدن مغز در انعطاف پذیرترین حالت عصبی کل روز قرار داره. در همین بازه سطح کورتیزول به طور طبیعی جهش میکنه. این جهش یا مدارهای اضطراب، درد و تکرار گذشته رو تثبیت میکنن یا میتونن مغزمون رو برای یک نسخه کاملا متفاوت از خودمون دوباره سیمکشی کنن. اما مشکل اینجاست که بیشتر ما دقیقاً در همین پنجره طلایی بدون اینکه بدونیم مغزمون رو علیه خودمون برنامه ریزی میکنیم و اگر این 7 دقیقه رو اشتباه شروع کنیم همون الگو رو تا شب تکرار میکنیم. اما اگه بدونیم دقیقاً چی کار باید بکنیم ممکنه فقط در عرض چند روز کیفیت تمرکز، انرژی و حتی سیگنال های درد تغییر کنن. سوال این نیست که این اتفاق میفته یا نه. سوال اینه که فردا صبح چه کسی قراره کنترل اون در دست بگیره. یه عصب شناس برجسته اخیراً درباره این روتین 7 دقیقه‌ای صبحگاهی تحقیقاتی انجام داده و میگه که اونقدر سریع مغز رو دوباره سیمکشی میکنه که ممکنه برای ذهن‌هایی که آمادگی تغییر رو ندارن حتی خطرناک باشه. راهبان تبتی بیش از 1000 ساله که از همین روش استفاده میکنن تا به تمرکز فراانسانی برسن و درد مزمن رو حذف کنن. کنترل کنندگان سیستم تلاش میکنن که این اطلاعات رو مخفی نگه دارن، نه به دلیل اینکه کار نمیکنه، بلکه به این دلیل که بیش از حد خوبه و سریع کار میکنه. مغز ما واقعا در طول یک شب میتونه از دوباره خودش رو سیمکشی کنه. سازمان‌های مخفی یا همون کنترل کنندگان سیستم نمیخوان که مردم عادی به این سطح از بین سازی سیستم عصبیشون دسترسی داشته باشن. به همین خاطر این روتین صبحگاهی برای عموم مردم ممنوع اعلام شده، چون بیش از هر قدرتمنده و تأثیرگذاره. عصب شناسای دانشگاه هاروارد در طرح علوم مغز و اعصاب یه چیزی شوکه کننده کشف کردن که بعضی روتینای صبحگاهی میتونن یه چیز رو فعال کنن که اونا اون رو نوروپلاستیسیتی شتاب گرفته گفتن. یعنی توانایی مغز ما برای ایجاد ارتباطات عصبی جدید و در واقع بازسازی خودش. اما اونا به جای جشن گرفتن این پیشرفت یه هشدار صادر کردن. اما چرا؟ چون نوروپلاستیسیتی کنترل شده اون زمان برای علم یه جریانی پر ریسک بود. نگرانی ساده بود. اگه مردم بتونن بدون نظارت خودشون مغزش رو اینقدر سریع دوباره سیمکشی کنن چه اتفاق میفته؟ آیا خاطرات قدیمی رو از دست میدن؟ آیا تغییرات شخصیتی بیش از حد سریع اتفاق میفته؟ اینجا بود که نظام پزشکی دچار وحشت شد. دکتر جو دیسپنزا سالهاست درباره این موضوع به طور واضح صحبت کرده. تحقیقات اون نشون میده که تمرین‌های خاص صبحگاهی میتونه در عرض چند دقیقه الگوهای امواج مغزی رو تغییر بده و ما رو از حالت بقا، یعنی جایی که درد مزمن و اضطراب در اونجا گیر کرده، به حالت خلق و آفرینش منتقل کنه. همون جایی که درمان و عملکرد به طور طبیعی اتفاق میفته. دانشگاه استنفورد درباره کورتیزول صبحگاهی و سیمکشی دوباره مغز این موضوع رو تایید کرد و ثابت کرده که 7 دقیقه اول بعد از بیدار شدن از نظر عصبی انعطاف پذیرترین لحظه کل روزمون. این رو مخفی نگه داشتن چون بیش از حد خوب بوده و تاثیر فوق‌العاده‌ای داره. اما استادان باستانی قرنها پیش از این روش استفاده می‌کردن و حالا علم تازه به اونا رسیده. خب حالا بیا یه نگاه بندازیم ببینیم در مغز چه اتفاق میفته. دقیقاً 30 دقیقه بعد از بیدار شدن بدنمون چیزی رو تجربه میکنه که عصب شناسا بهش میگن پاسخ بیداری کورتیزول. هورمون استرس ما بین 50 تا 75% افزایش پیدا میکنه و این بخش حیاتی ماجراست. این افزایش کورتیزول یا الگوهای درد و اضطراب و مه ذهنی رو تثبیت میکنه یا تبدیل میشه به قدرتمندترین پنجره برای سیمکشی دوباره سیستم عصبی که تمام روز ما با اون مواجه هستیم. به کورتیزول صبحگاهی مثل یک شمشیر دولبه نگاه کنیم. از یه طرف مسئول گرفتگی گردنه که هر روز صبح احساس میکنیم. مه ذهنی که تا ظهر از بین نمیره یا همون کمردرد مزمنی که سالهاست آزارمون میده. از طرف دیگه
اگه به درستی هدایت بشه، همون افزایش کورتیزول چیزی رو ایجاد میکنه که بهش میگن انعطاف پذیری سیناپسی. یعنی مغز ما مثل سیمان خیسی میشه که آماده شکل دادن به مسیرهای جدیدی هست که واقعیتمون رو شکل میدن. این روتین صبحگاهی اون افزایش کورتیزول رو میدزده و به سمت بهینه‌سازی کامل سیستم عصبی هدایت میکنه. مثل اینه که هر روز صبح نرم افزار جدیدی در مغزمون نصب بشه. همین تمرین تنفسی ساده به تنهایی تنش گردن، شانه ها و کمردرد رو آزاد میکنه. با پر کردن سیستم عصبی از اکسیژن و فعال کردن عصب واگ کلید اصلی درک درد زده میشه. سیستم عصبی ما به زمان نیاز داره تا به این سطح از بهینه‌سازی سازگار بشه. بین دقیقه 1 تا 3 تمرین تنفسی سیستم عصبی کاملا ریست میشه. صاف روی لبه تخت میشینیم طوری که کف پاها کاملا صاف روی زمین باشه. همترازی و صاف بودن ستون مهرا برای حد اکثر فعال سازی عصب واگ کاملا ضروریه. دست چپمون رو روی قلبمون میذاریم و دست راستمون رو روی شکم. این یک حلقه امنیت برای ذهن ایجاد میکنه و سیستم عصبی اون رو به حالت امن تشخیص میده. این الگوی تنفسی قشر پیشانیمون رو با اکسیژن پر میکنه و کورتیزول رو به میزان 40% کاهش میده. حالا از طریق بینی به مدت 4 شماره دم میگیریم. حس میکنیم که تمام اکسیژن با بالا آمدن شکممون به اونجا میره، نه به سینه. چون این تنفس دیافراگمی رو فعال میکنه که مستقیما روی عصب واگ تاثیر میذاره. 7 شماره نگه میداره. اینجاست که جادو اتفاق میفته. در طول نگه داشتن اکسیژن بافتای مغز رو کاملا اشباع میکنه و باعث آزادسازی اکسید نیتریک میشه، چیزی که رگ‌های خونی رو گشاد میکنه و التهاب رو کاهش میده. حالا از طریق دهان به مدت 8 شماره بازدم میکنیم و آروم اکسیژن رو کاملا تخلیه میکنیم و تمام عضلاتمون رو شل میکنیم. این بازدم طولانی سیستم پاراسمپاتیکمون رو فعال میکنه. این یعنی یه حالت استراحت و ترمیم که سیگنال های دردمون رو خاموش میکنه. این چرخه رو 6 بار تکرار میکنیم. امکان داره تا چرخه سوم حتی در نوک انگشتانمون احساس گزگز کنیم. این یعنی اکسیژن بیشتری به سیستم عصبی محیطیمون جاری شده. تا چرخه ششم بیشتر مردم کاهش قابل توجهی در تنش گردن و شانه ها گزارش کردن. دقیقه 4 تا 5 لحظه‌ای که ما منتظرش بودیم. لحظه قفل کردن تجسم. چون مغزمون وارد حالت تتا شدیم. این همون دریه که همه چیز رو تغییر میده. حالا روز ایدئال و خواسته واقعیمون رو تجسم میکنیم. نه مبهم، با جزئیات کامل و دقیق. خودمون رو ببینیم که به اهدافمون رسیدیم و اون رو احساس میکنیم. لحظه‌ای که بدنمون بدون درده و تصمیم‌های واضح میگیریم و تا انتهای روز پر انرژی هستیم بدون اینکه حتی انرژی از دست بدیم. ببینیم که به 3 خواسته اصلیمون به راحتی رسیدیم. کلید کار شدت احساسات هست. اعتماد به نفس داشتن خواسته‌هامون با احساس واقعی. نبود درد و شفافیت ذهنی رو باید احساس کنیم. چرا این کار میکنه؟ چون مغز نمیتونه بین یک تجربه واقعی و یک تجسم واضح و احساس شده تمایز قائل بشه. وقتی در حالت تتاییم و کورتیزول هم بالاست و تجسم احساسی داریم، واقعا مسیرهای عصبی جدید داریم حک میکنیم. با این کار موتور جستجوگر هدف مغز رو فعال کردیم، چیزی که در حالت عادی واقعیت رو فیلتر میکنه و حالا مسیرها، راه‌حل‌ها به همون نشون داده میشه، چیزی که سالها نسبت بهشون نابینا بودیم. این تجسم برای برنامه‌ریزی ضمیر ناخودآگاهمونه، برای موفقیت و زندگی بدون درد. حالا موقعیه که نیت باید بکنیم. چشمامون رو باز میکنیم و نیت اصلی رو با صدای بلند میگیم، چون مهمه که گوش هامون اون رو بشنون. صحبت کردن خیلی مهمه. صحبت کردن نواحی بیشتری از قشر حرکتی رو فعال و الگوهای عصبی رو عمیق‌تر تثبیت میکنه. ما در حال تنظیم مسیرهای عصبی برای روز پیش رو هستیم. اساساً به سیستم عصبی و مغز داریم میگیم که
این سیستم عامل ما برای 16 ساعت آینده هست. حالا آروم بلند میشیم، هر دو دست رو روی سینه میذاریم و آروم و عمیق نفس میکشیم. با این کار هک سیستم عصبی رو کامل کردیم. حالا مغز برای عملکرد بهینه دوباره سیمکشی شده. حالا بیاین بررسی کنیم ببینیم در سطح سلولی چه اتفاقی افتاده. اون روتین تنفسی یک آبشار انتقال دهنده عصبی رو فعال کرده. دوپامین برای انگیزه، سروتونین برای ثبات خلق و خو و کاهش اضطراب. کورتیزولمون ناپدید نشده، بلکه به جای استرس پراکنده به انرژی متمرکز هدایت شده. تجسم قشر پیشانی که مدیر عامل فعالیت مغز هست رو فعال کرده و همزمان آمیگدال ها که مسیر ترس و سیگنال های درد رو تقویت میکنن رو آروم میکنه. به همین دلیلی که افراد مبتلا به درد مزمن چنین نتایج چشمگیری میبینن. درد فقط فیزیکی نیست، بلکه یک حلقه عصبیه که مغز هر صبح اونا رو تقویت میکنه و این روتین اون حلقه رو قطع میکنه. تنظیم نیت چیزی رو ایجاد کرده که عصب شناسا اونو حافظه آینده نگر میگن. مغز حالا یه الگو برای روز داره که ناخودآگاه برای تحقق اون کار میکنه. این جادوی تجلی نیست، این عصب شناسی کاربردیه. چیزایی که پس از انجام این روتین اتفاق میفته. هفته اول تمرکز بهتر تو بازه 72 ساعت. بیشتر مردم تا روز 4 کاهش خشکی صبحگاهی رو گزارش کردن. تصمیم گیری بهتر به وضوح مشاهده شده و دیگه حتی خودمون رو زیر سوال نمیبریم بابت تصمیم هایی که گرفتیم. انرژیمون تا ساعتها بالا میمونه. تا هفته دوم و سوم کاهش چشمگیر درد مشاهده شده. چون مسیرهای عصبی درد مزمن شروع به فروپاشی میکنن. گزارش شده که گردن درد مزمن 15 ساله طی 10 روز با همین روتین از بین رفته. توانایی خلق آگاهانه تقویت میشه. چون سیستم فعالسازی شبکه‌ای کاملا بهینه کار میکنه. فرصت‌هایی رو میبینیم که سالها از دست داده بودیم. در طی 21 روز سیمکشی دوباره کامل سیستم عصبی اتفاق میفته. چون اوج عملکرد شناختی به حالت پایه تبدیل شده. بیشتر مردم گزارش میکنن پس از انجام این تمرین مه ذهنی کاملا حذف میشه. درد مزمن یا کامل از بین میره یا بین 60 تا 80% کاهش پیدا میکنه. نباید روز رو از دست بدیم. استمرار همون چیزی که سیستم عصبی رو دوباره سیمکشی و فعال میکنه. مغز برای ساختن مسیرهای عصبی دائمی به جریان تکرار شونده نیاز داره. حتی از دست دادن یک روز میتونه پیشرفت و 3 تا 4 روز عقب بندازه. اگر تازه کار هستیم میتونیم از روزی 3 دقیقه شروع کنیم و به تدریج افزایش بدیم. سیستم عصبی ما نیاز به زمان داره تا به این سطح از بینی‌سازی سازگاری پیدا کنه. بعضی افراد در مرحله تجسم آزادسازی احساسی رو تجربه میکنن. اشک میریزن یا خشم غیر منتظره دارن. اینها تروماهای قدیمی هستن که از سیستم عصبی دارن خارج میشن. نباید با اونا بجنگیم. باید بذاریم به اونا آهسته عبور کنن. حالا ما یه روتین 7 دقیقه صبحگاهی داریم که میتونه زندگیمون و حتی نگرشمون به زندگی رو عوض کنه. مغزمون منتظره که دوباره سیمکشی بشه و به حالت اولیه برگرده. سوال اینه که آیا ما آماده ایم که این کاری رو انجام بدیم که 90% مردم انجام نمیدن؟ اگه این ویدیو برات معنی داشت تو کامنت ها برام بنویس و ویدیوهای بعدی ما رو حتما دنبال کن.